این که استاد گفته شده مثنوی اصول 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 دین است، یعنی چی؟ یک مقداری راجع به این توضیح بفرمایید. ببینید، اصل به معنای ریشه است دیگه، در مقابل فرع که معنای شاخه است و ثمره که معنای میوه است. اصول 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 دین یعنی ریشه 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 دین، یعنی انگار دین رو اگر مثل یک میوه یا شاخه فرض بکنیم ریشه ای داره، بعد اون ریشهش باز ریشه ای داره، ریشهش باز ریشه ای داره. در تفسیر این عبارت وجوه مختلفی وجود داره. مثلا یه وجهش این است که بگیم دین عبارت است مثلا از شریعت و این دستورات و برنامه های عملی که انسان باید انجام بده. اصول دین میشه اون شرایع اصلی، مثلا صلات و صوم و زکات و حج و امثال، اینها میشن اصول دین. خب بعد این شریعت یک ریشه ای داره خودش، چون خودش مثل شاخ و برگی است برای یک حقیقت عمیق‌تر، که اون حقیقت عمیق‌تر اون حالات قلبی انسان هست که انسان باید تحول درونی پیدا بکنه و قلبش متوجه خداوند متعال بشه، به طرف عالم معنا حرکت بکنه. باز دوره اون حالات معنوی و اون تحولات که حالا گاهی تو زبانش بهش تعبیر میگن به طریقت، مثلا تو اصطلاح یک سری ریشه های روایی هم این تعبیر داره، اونها باز ریشه هایی داره. ریشه های اونها یک سری جهان بینی و نگاه خاص نسبت به عالم هستی است که انسان رابطه خودش رو با خدا چگونه ببینه و چجوری ترسیم بکنه. بعد اگر یه جایی آمدن اون جهان بینی صحیح رو عرضه کردن، طبیعتا اون میشه اون حقیقت و اون واقعیتی که پایه است اون جهان بینی و نگرش ها، میشه ریشه این مثلا صفات درونی و امثال اینها، اونها میشه پایه برای رفتارها مثلا فرض کنید. لذا به تقسیم بندی دیگه گاهی مثلا میگن معارف و مثلا فرض کنید اخلاق به معنای خلقیات درونی و بعد افعال که ریشه اون افعال میشه اخلاق، ریشه اون اخلاق میشه مثلا اون معارف. و اگر یک کتاب اون معارف رو به شکل کاملا دقیق و صحیح عرضه کرده بود میشه اصول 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 دین. گاهی مواقع مثلا اینطور گفته میشه که نه، مثلا اصول دین یعنی همین عقاید، اما همین عقاید لایه لایه است. یه یعنی عقایدی هست، همین عقایدی که عامه مردم بهش معتقدن، میگن آقا توحید و نبوت و مهابت و امامت و صفات الهی و امثال اینها. یه لایه عمیق‌تر میشه اینها، میشه مثلا اون مطالبی که در آثار حکما اینها بعضا آمده در کتاب‌های کلامی نمیدونم حکمی، که همین عقاید از ریشه ای تر میشه. گاهی مواقع انسان میتونه اون ساعت هم نباید توقف بکنه، یه لایه معارف عمیق‌تر از اون به دست میاد که اون لایه معارف عمیق‌تر باز میشه ریشه اینها. اون وقت میگن مثنوی اصول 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 این است، یعنی لایه عمیق اصول دین رو داره بیان میکنه. یعنی همه این اصل رو در وادی نگرش و عقیده ببینیم، اما نگرش و عقیده خودش لایه لایه باشه، تفسیرهای مختلف همین که اونه میشه ارائه داد. ولی به هر حال اونی که مسلم است این است که کسی که با مثنوی انس بگیره، اولا میبینه که کتاب مثنوی معارف خیلی خیلی عمیقی به انسان عرضه میکنه. لذا بسیاری از بزرگان ما اینها مثنوی خان بودن، مثنوی تدریس میکردن، نه افراد عادی مثلا سطح پایین. متاسفانه بعضا مخالفین عرفان تاریخ رو سانسور میکنن و گزارش میکنن، الا شاید مثلا ما حدود 100 نفر از فقهای بزرگ داریم که اینا مثنوی ارادت های آنچنانی داشتن و جلسات مثنوی خانی داشتن. حضور ذهن در این کدوم بزرگواران خیلی زیادن. ولی مثلا یکی از نمونه‌هاش که برای خود بنده خیلی جالب بود، فرض کنیم مرحوم شیخ انصاری که دیگه مثلا شیخ المشایخ در فقه، من خودم شخصا از طاطله مددی شنیدم، ایشون نقل میکردن از داییشون از مرحوم آقای بجنوردی، از یکی از شاگردان میرزای شیرازی، که مرحوم میرزای شیرازی با سر درس میفرمود طلبا برین فلسفه بخوانید، حکمت بخوانید، طلبه بعد حکمت فلسفه بدانن. بهشون فرمودن که مرحوم شیخ انصاری میفرمودن که مرحوم نراقی، من خواستم فلسفه بخونم، خدمت مرحوم نراقی رفتم در کاشان، وقت کاشان بودم، مرحوم نراقی فرمودن که شما برای فلسفه خوندن برید پیش فلان درویش در کاشان. و من رفتم پیشون جناب درویش و ایشون در دادم، ایشون من دید مثلا طلبی هستم، گفت شما کجا اینجا کجا، گفتم مرحوم نراقی، فرمودن بیا خدمت شما فلسفه بخونیم. ایشون فرمود من فلسفه که حال و خلق ندارم، مثلا حالا همین مضمون عینشون نوشته شده دارم، الان این الفاظ تو خاطرم نیست، حال و خلقی ندارم که اون فلسفه تجربه کنم، اگر میخواهید بیاید یه دور مثنوی با هم بخونیم، در خلالش مثلا حکمی هم براتون میگم. مرحوم شیخ فرمودن من اونجا یه دور پیش ایشون دو سال سه سال رفتم یک دور مثنوی خوندیم مثلا فرض. و این در حوزه اصفهان به خصوص خیلی مرسوم بوده، هم در عصر صفوی هم در قرن 13 که بسیاری از بزرگان مثنوی تردید می‌کردن، مثلا مرحوم آخوند کاشانی که معروف اصلا و
مثنوی بالاخره یک دریایی است. مرحوم حضرت الله قاضی هم به شاگردانشون میفرمودن از مثنوی غافل نشید و مثنوی رو رها نکنید. بالاخره هم معارف خیلی عالی داره در باب جهانبینی و هم دستورات خیلی ظریفی در شناخت دقایق نفس داره و هم یک کتابی است که فقط کتاب قال نیست، کتاب حال هم هست. یعنی کسی که با این کتاب مأنوس میشه تحول درونی پیدا میکنه، یعنی جان داره، به قول بزرگان میگن روح داره در انسان، تحول ایجاد میکنه، انسان رو تکون میده. یه واقعیتی است دیگه، به شرطی که انسان اون حکمت رو خونده باشه، مقدمات رو خونده باشه، کلام بزرگان رو برعکس متوجه نشه، برداشتای دیگه نکنه. و البته خب هر کسی هم نمیشه مثنوی بخونه، چون اگر انسان مقدمات رو نداشته باشه ضررش گاهی بیش از نفعش هست، چون برداشتای دیگه میکنه و مبتلا به کج فهمی میشه. لذا اگر اهلیتش باشه در افراد، مثنوی کتاب خیلی گران قیمتی است. و دیدم که مقام آدم رهبری توی یکی از دیداراشون، حالا خاطرم این الفاظش، میفرمان یه موقعی من با شیخ مطهری صحبتمون شد در مورد مولوی و مثنوی، گفتم نظر شما چیه؟ شهید مطهری دارن، گفتن نظر من همون است که خودش گفته، اصول و اصول و اصول دین. من گفتم دقیقا نظر منم هم همینه. اینا هم ناظر به همین بوده کتاب مثنوی است که واقعا یه همچین محتوای غنی و ارزشمندی در مثنوی هست که شما واقعا نظری هاش پیدا نمی کنید، دیگه تعارف ندارن. کتاب مثنوی است که واقعا یه همچین محتوای غنی و ارزشمندی در مثنوی هست که شما واقعا نظری هاش پیدا نمی کنید، دیگه تعارف ندارن.